بحر و برم گوهر یکتاست نبیره، در باغ سخن بلبل گویاست نبیره. السلام علیکم بیننده های عزیز. امروز ما در خانواده یکی از انسان های خاکسار، صمیمی، راننده که چندین سال باز برای خلق و وطن خود خدمت میکنند، در خاندان اشربابا در خدمت هستیم. برای تبریک کردن نبیره عزیزشان امیر جان که امروز 1 ساله شده است، از فدراسیون روسیه همراهی پدر مادرشان برگشته در این دهه عزیز ما بزم زادروز را و البته جشن 50 سالگی، جشن زادروزی اشورا مکرانی جشن گرفته شده. مانندی هر روز و هر وقت با ما باشد که امروز تحفه ها، البته یک چند تحفه های بهترین سورپرایز های ارزنده و زیبنده را تیار کردیم همراهی فرزندشان برخانکه که همراهی ما باوری کرده این بزم زیبا را تشکیل کرده. با ما باشد. رفتیم. بقای عمر انسان است فرزند و جسم آدمی جان است فرزند، نبینی نعمت نایاب از او مکافات زیزدان است فرزند. السلام علیکم پدران مادران عزیز، السلام علیکم مهمانان خانواده اشوربابا و امروز روز خرسندی و زادروز این اولاد و این سلاله دوامچیش و زادروز امیر جان خوش آمدن می‌بینیم. هر یکی شما را به امروز روز خرسندی خوش آمدید. قدم های شما را نور دیده می‌خوانیم. ما باشد همراهی آنا جان و بابا جانشان، همراهی اشوربابا محیبه خاله امیر جان خردکک را و روی صحنه تکلیف می‌کنیم. مرحمت یک جای همراهی پدر مادرشان برخانکه آینده به صحنه تکلیف می‌کنیم. مرحمت یک تا خرسک می‌کنیم. اشوربابا نزدیکتر پیدا شده بند. امروز خاندانتان و زادروز پهلوانی خاندان محیبه خاله کنی شما آوای سرمی البته امیر جان هم تکلیف میکنیم همراهی مادرشان برخانکه شما هم نزدیکتر استید. امروز اشوربابا در خاندانتان روز خرسندی زادروز این دوامچی سلاله امیر جان 1 ساله بگذار کلام شود مانند خودتان انسانی خاکسار صمیمی، انسان یک مهربان شده به وای رسد و یک عائله خوشبخت‌ترین را برپا کند. در دل چی نیت دارد عملی گردد و توی ختنه توی نکاحیش خوردن نصیب کند. این خیلی بزم‌های زیبا را برای شما مبارکباد می‌گویم. امروز هم در روز زادروزی نبیره هم تشکر فرزندان رو برای شما می‌رسانیم که برای هسته بودنتان. محیبه خاله مرحمت 1 دقیقه وقتتان رو گیریم. مرحمت. اشوربابا امروز من از آن طرف میگویم که یوبیلیشان هست. من گفتم که نه 12 ساله 24 ساله می گفتم که نه حالی 18 ساله هم تو می 18 ساله حالی آی طرف میگویم که 60 ساله نه حالی نه 18 ساله. بگذار الان خیلی جوان و خوش شخشق و خرسند شده گردید. جوانیتان و صحت سلامتیتان و هیچ وقت چشم نرسد. امروز روزی خرسندی است. در روز خرسندی چقدر سخنها گویم کم است برای شما. بگذار امروز مولود خجسته را من امروز در زادروزتان این پهلوانی شیرینک خاندان برای شما تحفه شده است. این خیلی شیرین ها زیاد شود در خاندانتان. آوازی انم خیلی کودکان براید. السلام علیکم خاله جان. امروز زادروزی امکچانی عزیزم را زادروزی نبیره شیرین را مبارکباد میگوییم. ایون اصلا قوت دل شده است. از این طرف بید میوه خاله. امروز روزی خرسندی است. برای شما چقدر سخنها گویم کم است. بعضی فرزندان عزیز گفتند که پدر مادرم تبریک کنید بعد از آن پسر مهربانم. امروز زادروزی پدر مهربانم شاهستون خاندان ما هستند. ای پدر جان خاک پایت میشوم وقتی پیری من عصایت میشوم با همه دار و نداری زندگی روی حوله کفش پایت میشوم. مادر بهشتی من، مادر عزیز و غمخواری من ما چند سالها در مسافرت بودیم با دعای نکوی شما به چنین درجه ها رسیدیم. من نغز میبینم دوست میدارم مادرم من. هر بار که تلفن که رخسارشان رو میبینم، تلفن که از چهره گرمشان بهره‌مند میشویم، آن هلاکی ها آن دشواری های زندگی ما را ترک میکند. چرا که پدر مادر در سر ما هستند. زیتو دارم برای تو دلم گم میزند مادر، برای هر صدای تو دلم گم میزند مادر. اگر یک خنده ات بینم شود 100 در تسکینم،
برای خنده های تو دلم گم میزند مادر. امروز برای شما چقدر سخنها بگویم کم است که انسان های ارزنده ترین، انسان های خاکسار ترین میبخونن. چقدر کمی اشرامه که از خورده میدونم یک انسان خاکسار، یک انسان صمیمی خوش‌چکچک، در لباسان همیشه تبسم است. البته آهوهای کوهستان گویم خطا نمیکنیم. کوهستانی می باغ می در آنجا یک راننده مشهوری دهه عزیزمان در خلق ما همیشه در خدمت هستند، هیچ وقت مانده نباشه. امروزه 18 سالگی عمر مبارکباد میگیم، هیچ وقت مانده نباشه. ما باشه برای امیر جان صادریزشان است. امیر جان حاضر بابا جانشان میگویند، البته کلام شوند. این ویدیوها را دیده میگویند که بابا جانم برای ما همه خیلی گفته بوده طفل گریانم کلام شو، افتخاری صد جهان شو، گنج شهوارم تو باشی، وقتی بیدارم تو باشی، در جهانی نامداران نامبردارم تو باشی. اختری تابانی پدر، مهره‌ای پیمانی مادر، حاصل خودکاهی دل، دولت و دورانی مادر. میگیم برای امروزه طفلک نازنین. بگذار برهانکه این پهلوان کلام شود، نامبردار شما، نامبردار اشوربابا شود و همیشه در خدمت اهالی عزیزمان باشد، در خدمت جمهوری عزیزمان باشد و البته در روز خرسندیشان نیز تبریک کردن نصیب کند. حاضر رکت خودتان خوش کردن مهمانان ما خوش آمدید میکنید و البته پدری عزیز تبریک میکنید. با زبان روسی انمی پسری نازنین را تبریک میکنید. مرحبا. یک دهن. سلام علیکم هموطنان، خدایاتون و رحمت هموطن اورمد. عزیز من گرد نمیتونید ببخشید. خیلی تا آن دم باشد اگر من از مسافرت قریب چند روز شد که خودی برخانکه از شهر فدراسیون روسیه برگشتم. خداوند عزیز تمام اون مسافران رو در پناه خودش حفظ سازد و من سفرشان به خطر شود میبینیم. از اونجا ایستاده چه خیلی نیت‌های نکو کردم برای فرزندم، برای پدر مادرم تشکری ما را رسانده گفتند. اگر مهمانان عزیز اجازت فرمایید برای عاشورامک در روی دنیا از همه کتاب قیمت بهاترین که با نام کتاب قرآن است، همه ما دست ما خالی باشد یک قرصک میزنیم برای عاشورامک میسپاریم. مرحبا. مبارک باشد. مبارک باشد. حاضر برای مادران، برای گل ثبت خاندان. در اینجا میبینیم که برای امیر جان میشکه های کلان در اینجا تیار هستند. از راه های دور بزرگ آمدن. حاضر گلدسته های زیبا را برای کلینی خاندان و برای بهشت خاندان تیار کرده آمدیم. با یک تا قرصک میزنیم، گل ها را میسپاریم. مرحبا. مرحبا. مبارک باشد. و البته برای امیر جان خردکر عکس هایی که از وقت تولد شدنشان تا حاضر سرجم شدگی عکس ها را تیار کرده آمدیم. مرحبا پیشکشی مهمان ها میکنیم عکس های زیبا را. حاضر پیشی مرحبا. یعنی که یاردم میتید باشه شما؟ این بلدیز پرترین نشکرم. عکس‌های زیبا و قربان برای آینا و برای تمام خانواده، برای امیر جان خردکر. مبارک باشد. می‌خواهم خیلی برنامه‌های زیبا در خانواده‌تون همیشه باشد. امروز شما هستید که من عاشورامک به این درجه ها رسیدم. من فرزندهای صالح و صالحه به دنیا آمدن. حاضر یک تا خودتان برای عاشورامک سخنهای تبریکاتی رو می‌رسانید. می ارزم. مرحبا. نزدیکتر. نه چوه شعرش کردی
بابا جان من فرزنداش کتی همیشه مادر میاد ایلو اینا سال بدراین بیاتون نام کتی بیان ایلو بطر شوان بابا جان مجھے بچه ساق باش بچه توی نفت بچه ها تا کلام همه چه خنده بازی کرده بیا پدر و مادر عیس نبرو لیتون باش شخص بره ایجایی هرم کتی بابخ شویتون بطر شویتون ایلویم 7 ساله شویتون فقط در کوهاتون ندر نظر نفت سنده ببینید سلام علیکم پدر و مادران شیر اجازت دهید من موقعم رو هم کلونم رو در این روزی تولد از تحمیدی تبریک و مبارکات می نمایم می خواهم که بابا جان که زنش کوشا پیر شود اشور بایم کلون که کوشا پیر شود پیری بدولت شود میبریم ایوریکا با گاویق شود روزگای نیک با روزای تویوت هم نکوش فقط در حوش شده شود میخواهیم که از نامی آینده ها خاک و سلامت باشم فقط روزای نیک با زندگانی کنم خوش آمده نوری دیده تاج سر هزار رحمت بگیم بچه های عزیزی ما مهربان های ما حاضر من در اینجا میخواهم جیانی خود را تبریک کنم بابا جانشان را تبریک کنم فقط یک دوره کلانتر بشیم ما تورتا تیار کنیم 100 دوره وسیع‌تر میکشیم من نبره شیرین اشرامک تبریک میکنم شما مرحبا السلام علیکم مهمانان و میزبانان گرامی لطف فرمایید من از این فرصت استفاده برده دادرچه‌ام امیرجان و بابا جانم را با این روزی زادروزشان تبریک و تهنیت خوانده به آنها عمری دراز رزق و فراز آرزومندم بابا جان صد بدره بابا جان شما بال و پری من خورشید روزم شبختری من خواهم 100 سال باشد سری من هرگز نبینید چشمی تری من رحمت مبارک باشد البته حاضر اشور بابا همراهی میوه خالم همراهی امیر جان همراهی پدر مادرشان یک جای شیرینی رو میبریم از آن تناول میکنیم مرحمت پیششان بگذارید شیرینی مرحمت قدمشان خوش مرحمت قدمشان مرحمت Вот и годик пролетел, как вам, прилетел с днем рождением крошка, вы впереди дорожка. Жизни приключениях, ярких развлечениях, пожелаем море, главное здоровье, также столько радости и побольше сладости. Маму спать, спой, слушать, хорошенько кушать, прыгать, бегать, улыбаться и немного баловаться. Сегодня день рождения твой, братик самый дорогой. Мечты пусть будут твои, здоровье, радости, любви. Везде пусть ждут тебя успех, добро, веселье, звонкий смех. Дорогой мой братик, я желаю тебе крепкого здоровья и очень тебя сильно люблю и всегда буду рядом. Баба Джонни, мам, сапа бьёре, мама тавзик кнаке, сапа زیر سلامین شد مبارک باشد حاضر کارت تیار باشد اگر امیر جان که یک جای اشور بابا می بخواد برفاده که اولیا یک جای کنی کارت تیار کنیم کنی مرحمت گیرون شام ها رو
مرحمت یک جویا میداریم شما هم بیر بخوال اشور بابا یک جویا میداریم مرحمت اشور بابا شما هم دست راست کنید بیر بخوال مرحمت نزدیکتر جشن ستاره آسمونی پاچه نوره شب خونمون پر از تنین دل نوازه کوچه پر از نشین سازه عزیزم دلمون من برات یه دنیا عشقه زندگیم با بودن درست مثل بهشته تو خونه سبد گلهای سرخ و میخک عزیزم دوست دارم تولدت مبارک مبارک باشد جشن تو شروع زیبای تموم شوریاست جشن تو طلوع یک روز مقدس برام وقت شکرگزاریه به سوی درگاه خداست عزیزم هدیه من برات یه دنیا عشق زادروز رو مبارک باد میگیم البته حاضر مهمانان عزیز از نام امک جانهایشان از نام بنیادکه از نام صنعتکه برای امروزه امیرجان خردکه ماشین های کلان آمردین مرحمت امک جان ها البته توفه های خود را می سپارند مرحمت بنیادکه مرحمت صنعتکه یک جای آن اتومبیل های کلان را خداوند عزیز کلانش بالایق گرداند میگویم مرحمت بهر امیرجان می سپاریم مبارک باشد مبارک باشد البته از خردکان مبارک باشد از خردکان سال التماس میکردیم دوره کشیم حاضر ما باشد مراسم کاکل بیران را البته کاکلانی نازنین امروزه امیرجان را برخانه کرد کلانسالان نیت کردم میبرند بعد از آن باشد رقص بازی به نوبت میتیم ارگش بابا مرحمت اشور بابا اشور امر مرحمت یک تا کاکلانش را برید زادروز برایتان مبارک مبارک شادی همه جهان مبارک مبارک عالم همه در نظر چی زیباست این روزی نکویتان مبارک مبارک امیرجان ما نازی ببینیم که خیلی شیخ بچه خدا خواهد اگر میلیسیانر میشود مایور شده نامی انامین آهلی که عزیزمان رو تمامی جمهوری و
بیرون از وطن با معرفی میکردگی علمی اولاد و سلاله با خدمت میکردگی انسانی نکو میشود از خوردهش کدام بچه که شیخ شود اگر میلیسیا شده است خدا خواهد اینم یک میلیسیونری کلان شود و نامبرداری شما نامبرداری پدرشان شوند و همیشه در روزهای خرسندی خدمت کنیم حاضر امروز یوبیلیتون 80 سالگیتون و اینجا نام مکتب تمام کردگی هم سینفون نشسته بودیم مراد قلمه گفتند که یک گروه ما هم سینفون نشستیم یک تا برآمده از نام وکیلان ما تبریک میکنیم و جهرمان که یک جای میرقصیم گفتند وایلش میاد تکلیف کنیم مرحبا از نام هم سینفون مراد قلمه برابری شما تکلیف میکنیم هم سینفونی اشربای مکرم مرحبا یک جای سخنهای تبریکاتی شمایان رو میشنویم مرحبا تا تمامی دوستان را گم مکن دوستانی مهربان را گم مکن در جهان به دوست گشتن مشکل است مشکل آسان کن کسان را گم مکن مرحبا مراد قلمک مرحبا شورم از
بشه ای دریا دریا دلم نبوده یار بیا ای دریا دریا دلم نبوده یار بیا ای دریا دریا دلم نبوده یار بیا ای دریا انسان است فرزند و جسم آدمی جان است فرزند. من بیننده های عزیز ما گواهی آن گشتید که در این خاندان پرفیض و پرنور مهمان شدیم و البته آن عکس های زیبا، آن روزهای خرسندی را همراه شمایان طریق آینه نیروگین به هم دیدیم. مانند همه وقت که تاکید میکنیم با ما باشید، با شبکه شهنان این خیلی بزم های زیبا را تنها ما پیشکش شما میکنیم که در تمام جانب دنیا ما را دیده پیگیری کرده البته دستگیری میکنید. لایک را زیر کردن از خاطرتان نباید. یک بار میپرسیم. جشنی زاد روز شما، در زندگی خوب و خوشترین روز شما. دوستان شما جمع شده در پهلویتان، شادن از آن که روز فیروز شما. دوستان شما جمع شده در پهلویتان، شادند از آن که روز فیروز شما. شادند از آن که روز فیروز شما. زاد روز برایتان مبارک مبارک، شادی همه جهان مبارک مبارک. عالم همه در نظر چه زیباست چه زیباست، این روزی نکویتان مبارک مبارک.
دل شادیم از غم همه آزادیم مایان همه دل شادیم از غم همه آزادیم تبریک شما گوییم از بزم و طرب شادیم تبریک شما گوییم از بزم و طرب شادیم روز برایتان مبارک مبارک شادی همه جهان مبارک مبارک عالم همه در نظر چی زیباست چی زیباست این روز نگویتان مبارک مبارک ما اهلی هنر خواهیم خوشبختی زمان باشه ما اهلی هنر خواهیم خوشبختی زمان باشه در زندگی شیرین زیبا و جوان باشه در زندگی شیرین زیبا و جوان باشه امروز که روزی جشنی زاد روز شما در زندگی خوب و خوشترین روز شما دوستان شما جمع شده در پهلویتان شدن از آن که روزی فیروز شما دوستان شما جمع شد